تیتر اول امشب: وضعیت زرد، قرمز، هشدار یا هر چه که باشد همه جا باید عزاداری امام حسین را انجام دهیم. گفته‌های رئیس جمهوری ایران در آستانه ماه محرم. ایران میگوید به دنبال پیگیری قضایی عاملان رهگیری هواپیمای ماهان است. و فستیوال فیلم ونیز نخستین جشنواره مهم بین‌المللی سینما که در دوران کرونا برگزار می‌شود. به تیتر اول خوش آمدید. سلام بر شما. 12 استان در ایران در وضعیت قرمز و 13 استان دیگر از جمله تهران در وضعیت هشدارند. با این حال رئیس جمهوری ایران میگوید عزاداری محرم در همه جای ایران، حتی مناطقی که وضعیت قرمز دارند، باید با تراکم کم برگزار شود. بر اساس آمار رسمی وزارت بهداشت در 24 ساعت گذشته کرونا جان 195 نفر دیگر را گرفته. همه جا عزاداری امام حسین باید انجام بدیم. تو روستا، شهر، اون جایی که ما میگیم وضعیت قرمز، زرد، نمیدونم چیه، هشدار، هر چی که هست، همه جا باید عزاداری امام حسین رو انجام بدیم با تراکم کمتر. اما چرا با وجود این شرایط خطرناک حسن روحانی میگه باید مراسم عزاداری محرم برگزار بشه؟ در طول نیم ساعت آینده تیمی از مهمانان و خبرنگاران زبده برای بررسی بیشتر این گفته‌های رئیس جمهوری ایران و البته خبرهای دیگر ما را همراهی خواهند کرد. پیش از همه اما بریم به بن آلمان. مهدی مهدوی آزاد روزنامه‌نگار با ماست. آقای مهدوی آزاد، به گمان شما چرا آقای روحانی چنین اظهاراتی میکنه که میدونه به هر حال جنجالی میشه؟ دلیل سیاسی داره، دلیل اقتصادی داره یا صرفا مذهبیه؟ ببینید، 22 شهریور 1397 حجت الاسلام بلک مدیر کل تبلیغات اسلامی خوزستان گفتش که گردش مالی محرم فقط در دهه اول محرم و فقط در استان خوزستان 100 میلیارد تومانه. تکرار میکنم چون ایسنا اشتباه گفت، نوشت فقط در خوزستان و فقط در 10 روز اول 100 میلیارد تومانه. اگر شما جمعیت شیعیان خوزستان رو محاسبه کنید به نسبت جمعیت کل کشور، میتونید تخمین بزنید که گردش مالی محرم در ایران حداقل 2000 میلیارد تومانه. اگر بخواید با نگاه دیگه نگاه بکنید، صادرات و واردات هم در نظر بگیرید، ترکیبش با عراق رو هم در نظر بگیرید، چیزی حدود 3000 میلیارد تومان. توی این گردش مالی بزرگ از روحانیون و مداها شما بگیرید تا صنف پارچه فروش ها، تا اونایی که طبل و سنج میفروشن، تا نهایتا بخشی از طبقات محروم دخیل هستن، بخشایی که حساب میکنن که روی محرم غذای نظری بخورن و اون ماه در واقع پول غذا رو ندن. بنابراین واضح است در شرایط اقتصادی کشور دولت یه نگاه جدی به مسئله اقتصادی محرم داره. منتها شواهد زیادی هست نشون میده برای آقای روحانی فقط مسئله اقتصادی نیست. مسئله اولش امنیتی است. محرم در واقع میعادگاه طبقه وفادار به جمهوری اسلامی است. تمامی نیروهای لباس شخصی، بسیجی‌ها، نیروهای امنیتی یه جا در واقع در سال به هم میرسن و اون هم محرم هست، شارژ روحی میشن. دلیل دومش این است که محافل مذهبی به دولت خیلی فشار میارن. مراجع تقلید یادمون هستش که اون اوایل در واقع قم و مشهد مقاومت میکردن مقابل تعطیلی. و البته دلیل سوم هم وجود داره. آقای روحانی یک دورخیزی کرده برای جایگاه رهبری. الان مداها و اقشار مذهبی دارن از این فرصت استفاده میکنن. حتی اگر نگاه بکنید دولت روحانی رو لعن میکنن و میگن باعث شده که ما زیرزمینی عبادت کنیم. به نظر میاد اینجا آقای روحانی به خودش هم فکر میکنه و نمیخواد که در طبقه رادیکال مذهبی منفور بشه. ممنونم از شما. مهدی مهدوی آزاد روزنامه‌نگار از بن آلمان. در سراسر جهان هم شرایط کرونا روز به روز بدتر میشه. آخرین آماری که به دست ما رسیده نشون میده که تا این لحظه 644,000 نفر دیگر جان باختن از این ویروس. احمد صمدی خبرنگار ما از برلین با ماست تا بگه که وضعیت الان در اروپا و دیگر نقاط جهان چطوره. فراد، واقعیتش اینه که سازمان جهانی بهداشت آماری که داد تعداد افزایش‌ها بسیار نگران کننده هستش و بیشترین تعداد مبتلایان دوباره در همون قاره آمریکا و کشورهای آمریکای جنوبی و خود آمریکا بوده. اما در اروپا هم با توجه به اینکه شیوع ویروس کووید 19 افزایش پیدا کرده، کشورها رو بر اون داشته که تا تمهیداتی رو بیاندیشن. مثل فرانسه که اعلام کرده که 16 کشور مسافرانی که به این کشور میان در فرودگاه ازشون تست کرونا میگیره. در آلمان هم اعلام شده که شهروندانش
خودشون اگر به مناطقی که در واقع پرخطر هستن برن بیان، در صورتی که بخوان میتونن داوطلبانه تست کرونا بدن و اون رایگان خواهد بود. ضمن اینکه در کشورهای مثل اتریش، حتی صربستان و اسلواکی و دیگر کشورهایی که در شرق اروپا هستن، اونها هم تمهیداتشون رو اندیشیدن و قرار هستش که ظاهرا، یعنی صحبت از این هستش که دوباره بتونن که اون محدودیت‌ها رو دوباره برگردن تا بتونن دوباره کنترل بکنن. ممنونم از احمد صمدی، خبرنگار ما در برلین آلمان. محمد جعفر منتظری، دادستان کل کشور، در نامه‌ای به محمد جواد ظریف، وزیر خارجه جمهوری اسلامی، خواهان پیگیری حقوقی و قضایی رهگیری 1 فروند هواپیمای ماهان از سوی جنگنده آمریکایی شده. پیشتر علی باقری کنی، معاون رئیس قوه قضاییه ایران، در واکنش به رهگیری هواپیمای ماهان از سوی جنگنده آمریکایی گفته که این قوه با استفاده از ظرفیت‌های قانونی داخلی آمران، عاملان، مباشران و معاونان تعرض به هواپیمای مسافربری ماهان را تحت پیگرد قرار خواهد داد. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی از واشنگتن دی سی با ماست. آقای ندیمی، واقعا چقدر دست قوه قضاییه ایران باز هستش که بخواد مثلا ارتش ایالات متحده آمریکا رو مسئول بدونه در این زمینه؟ چون میدونیم موارد مشابه بوده که دادگاه‌های آمریکا جمهوری اسلامی رو در واقع مسئول دونستن و از دارایی‌های مسدود ایران در آمریکا استفاده کردن. آیا ایران هم اهرم‌های مشابهی داره؟ تا یه حدی زیادی کمتر از ایالات متحده، بیشتر تبلیغاتی هستش. ایران در کنار ائتلاف سوریه و روسیه همواره تاکید می‌کرده برای این موضوع که حضور نظامی ایالات متحده در سوریه غیر قانونی هست، با اجازه دولت قانونی سوریه که بشار اسد هستش اونجا حضور ندارن. در نتیجه هر گونه اقدامی از طرف این نیروها هم غیرقانونی هستش. ممکنه تلاش میکنه از طریق ایکائو، سازمان بین‌المللی هوانوردی، روی این موضوع تاکید بکنه که هواپیما آمریکایی که اونجا هستن به خاطر اینکه غیرقانونی اونجا حضور دارن تحت فشار بذاره آمریکا رو، ولی در مجموع به نظر نمیرسه که اقدامشون نتیجه بده، به خاطر اینکه حتی اگر محکومیت‌های ضمنی هم از طرف بعضی سازمان‌های بین‌المللی به دست بیاره، از نظر محاکم بین‌المللی فکر نمی‌کنم که کار به محکومیت دولت آمریکا بکشه، به خاطر اینکه دولت آمریکا تاکید می‌کنه که در یک ائتلاف ضد داعش در اون منطقه حضور نظامی داره. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی از پایتخت آمریکا واشنگتن دی سی با ما. ژنرال مارک میلی، رئیس ستاد مشترک ارتش آمریکا، در سفر به اسرائیل با مقامات نظامی و اطلاعاتی این کشور گفتگو کرده. ژنرال میلی با وزیر دفاع، رئیس ستاد ارتش اسرائیل و رئیس موساد هم دیدار کرده. او با بنیامین نتانیاهو، نخست وزیر اسرائیل، هم تلفنی گفتگو کرده. آقای میلی آخرین بار 5 هفته پیش از کشته شدن قاسم سلیمانی، فرمانده سپاه قدس پاسداران، به اسرائیل سفر کرده بود. تنش‌ها بین ایران و آمریکا بعد از ماجرای هواپیمای ماهان دوباره افزایش پیدا کرده. بابک اسحاقی، خبرنگار ما از تل‌آویو اسرائیل با ماست. بابک، چه می‌دونیم در مورد این دیدارها؟ بله، در اسرائیل گفته میشه که سفر رئیس ستاد ارتش آمریکا که دیروز به طور ناگهانی وارد اسرائیل شد و تنها در چند ساعتی که در اسرائیل بود با نخست وزیر، وزیر دفاع، فرمانده ارتش اسرائیل و همچنین با یوسی کوهن، رئیس موساد دیدار کرد، بسیار مهم تلقی شد. گفتگوها اصولاً بر سر مقابله با تهدیدات ایران در منطقه و به ویژه استقرار نیروهای ایرانی در سوریه و لبنان بوده. یک شبکه تلویزیونی اسرائیل ارزیابی کرد که هدف این مقام نظامی ارشد آمریکایی در سفر چند ساعته خودش به بیت المقدس بررسی برخی برنامه‌های عملیاتی بوده که در رابطه با ماهیت این عملیات اطلاعاتی در دست نیستش، ولی ممکنه که با امور ایران به گونه‌ای مرتبط باشه. گفته شده که دیدار میلی با رئیس موساد یوسی کوهن در رابطه با اطلاعات جدیدی است که ممکنه که موساد در رابطه با برنامه اتمی ایران در دست داشته باشه. مقامات اسرائیلی هنوز نسبت به این گفتگوها که در بیت المقدس انجام شد سخنی نگفتن و مقامات آمریکایی نیز درباره عللی که موجب این سفر شد سکوت کردند. ولی خب آنچه که قبلا گفته شده بود که شاید این دیدار رابطه‌ای با حادثه هواپیمای ماهان داشته باشه، در اسرائیل اون را تکذیب کردند. بابک اسحاقی در تل‌آویو، ممنونم از تو. کارگران نیشکر هفت‌تپه در 41مین روز اعتصابند. این کارگران بعد از واگذاری مجتمع کشت و صنعت هفت‌تپه به بخش خصوصی
هر ماه مطالباتشان را با تأخیر 2 تا 3 ماهه دریافت کردند. اعتصاب کارگران شرکت نیشکر هفت‌تپه وارد 41مین روز شده. نام هفت‌تپه حالا با اعتراضات شرکت نیشکر هفت‌تپه هم گره خورده. شاید ایلامیانی که 3500 سال پیش در آنجا زندگی می‌کردند هیچ وقت فکر نمی‌کردند هفت‌تپه نه نماد تمدن ایلامی که نماد رنج کارگران ایرانی شود. امشب نیشکرهای خوزستان را زیر ذره بین می‌بریم. هفت‌تپه یا هفت چوغا اینجاست، یک محوطه باستانی مربوط به 14 قرن پیش از میلاد مسیح، جایی بین رودخانه دز و کرخه. میگن ماشین شخم‌زنی شرکت نیشکر هفت‌تپه موجب کشف این مجموعه باستانی شد و عملیات باستانشناسی حاصلخیزترین قسمت دشت خوزستان 13 سال پیش از انقلاب شروع شد. موزه هفت‌تپه در سال 1350 افتتاح شد. در این موزه گورخمره‌های سالم و دست نخورده از تمدن ایلامی که طی حفاری‌های نزدیک شهر باستانی شوش یا سوسا در استان خوزستان به دست آمده دیده می‌شود. کشت نیشکر در ایران سابقه 1000 ساله داره و شاید به همین دلیل به خوزستان شکرستان میگفتن. اما پروژه شرکت کشت و صنعت نیشکر هفت‌تپه از سال 1330 شروع شد و آذر 1340 اولین محصول نیشکر برداشت شد. سال 54 اساسنامه شرکت در مجلس سنای ایران تصویب میشه. 1 سال پیش از اون هم سندیکای کارگری شکل میگیره. رکورد تولید مجتمع تا قبل از انقلاب تا 100,000 تن هم میرسه. پروژه‌ای که قرار بود قطب کشاورزی ایران بشه و آبادانی خوزستان. انقلاب سال 57 و شروع جنگ در سال 58 تولید شکر هفت‌تپه رو تا 50,000 تن پایین میاره. این وضعیت تا چند سال بعد از جنگ هم همینه. سال 69 یک اساسنامه جدید برای شرکت نیشکر هفت‌تپه می‌نویسن، اما از سندیکا دیگه خبری نیست. طرح توسعه نیشکر از سال 70 دوباره به جریان افتاد و در سالهای 82 و 83 تولید تا 108,000 تن هم میرسه. تا نیمه دهه 80 به نظر میرسه که اوضاع رو به راهه، تا اینکه یکو سال 84 تولید کله پا میشه و سال 87 یکی از بدترین رکودها به رقم میخوره، فقط 18,000 تن. اتفاقاً اعتراضهای کارگران از همین سال 84 شروع میشه. دلیل اعتراض اولیه عدم دریافت 3 ماه متوالی دستمزد بوده. اما چه اتفاقی داره همزمان میفته که صدای کارگران شرکت هفت‌تپه رو درآورده؟ شاید 2 اتفاق مهم، یکیشون این باشه که اولیش واردات شکره که از بس عجیبه عده اسمش رو گذاشتن مافیای شکر. تعرفه واردات از 150% یک دفعه به 10% کاهش پیدا میکنه و طی سالهای 86 تا 88 5 میلیون تن قند و شکر وارد میشه. حالا کل نیاز کشور در سال چقدره؟ حدود 2 میلیون. و دوم خصوصی سازی. سال 84 قانون اساسی جمهوری اسلامی به نفع خصوصی سازی تغییر میکنه و زمزمه هایی در مورد فروش زمین های کشاورزی هفت‌تپه هم مطرح میشه. کارگر بدبخته و با 1000 تا مشکل روی روانی داره ولی کسی به دادش نمیرسه. توی گرونی وقتی قیمت صبح و بعد ظهر پنیر یکی نیست، کارگر آقا کجا بیاره؟ آقا ما دادمون اینه، ما میخوایم به امنیتی برسیم، امنیت شغلی، امنیت حقوق. ما خب نمیدیم آقا 5 میلیون بهمون حقوق بده، میگم همین حقوق سر وقت بهمون بده، همین حقوق آباریکه رو سر وقت بده. کارگران ناراضی از شرایط کار آبان 86 نامه‌ای نوشتن و گفتن میخوان دوباره سندیکای کارگری رو راه بندازن. موضوع امنیتی میشه و پای وزارت اطلاعات هم وسط میاد. نتیجه 4 عضو سندیکا در دادگاه انقلاب به اتهام تبلیغ علیه نظام محاکمه و به 1 سال حبس و 3 سال محرومیت از فعالیت‌های صنفی محکوم میشن. اما این قصه سر دراز داره و بازداشت و زندانی کردن کارگران و فعالان کارگری هم تا همین امروز ادامه داره. 4 تا کارگر رفتن خودشون آتیش زدن برای 1,200. لعنت به این زندگی. حتی کار به سوء قصد به اسماعیل بخشی نماینده کارگران هم میکشه. اما اعتراض کارگرا به چیه؟ سال 94 اعلام شد شرکت نیشکر ورشکست شده. راه حل نجاتش رو واگذاری به بخش خصوصی دیدن. 2 نفر با یه پیش پرداخت 6 میلیارد تومانی
مجتمع نیشکر هفت‌تپه 24,000 هکتاری رو صاحب شدن. برای همین 2 نفر به اضافه 19 نفر دیگه الان پرونده‌ای در جریانه که فقط یکی از اتهاماتشون فروش 1.5 میلیارد دلار ارز دولتی در بازار آزاده و همینطور پرداخت رشوه‌هایی مثل حدود 950 سکه تمام بهار، 62,000 دلار آمریکا و 3 میلیارد تومان پول نقد. حالا اگه قیمت دلار سال 96 رو حساب بکنیم، اسدبیگی و رستمی میتونستن 60 ماه حقوق کارگرا رو پیش بدن. به اسم شرکت‌های سوری که اصلا روزانه ورود خارجی ندارن، وام‌های کلان دولتی گرفتن. کارگرها میگن مشکلات اونا اتفاقا بعد از خصوصی سازی بیشتر شده. از مشکلات قراردادی، بیمه، حقوق، دستمزد بگیرید تا شرایط کار، بازنشستگی، پایین اومدن تولید و مدیریت. مشکلاتی که از سال 94 شدت گرفته و باعث شده که دوباره از 41 روز پیش کارگران هفت‌تپه دست به اعتصاب بزنن و رو حرفشون بمونن. خواسته های کارگران شامل مواردی مثل بازگشت به کار کارگران اخراجی، بازداشت فوری و مجازات اسدبیگی و رستمی، همون 2 نفری که اختلاس کردن و البته الان به قید وثیقه آزادن، و خلعیت بخش خصوصی و چند مورد دیگه. مطالبات به حقی که ما میخوایم تیتوار بگیم رفتن بخش خصوصی از هفت‌تپه است. 2. پرداخت حق و حقوقی که به معوقه شده و مطالبات دیگر 25% مناطق جنگی، حق حیات‌آب، حق همسر و تمام مواردی که صنفی هستش. بازنگری طبقه مشاغل 4 سال یه بار باید اتفاق بیفته، این آقایون انجام ندادن. هفت‌تپه هنوز هم یادآور یک تمدن قدیمیه، اما شاید حالا بیشتر از اون نماد یک تجربه صنفی و مقاومت کارگرانیه که شاید بعد از انقلاب بی‌سابقه است. پژوهشکده سامانه‌های هوشمند صنعتی شهید رضایی نامه‌ای منتشر کرده و در آن گواهی همکاری مهرداد بذرپاش که هفته پیش به عنوان رئیس دیوان محاسبات مجلس انتخاب شده را تایید کرد. بعد از جنجال بر سر انتخاب آقای بذرپاش به این سمت، عده‌ای در شبکه‌های اجتماعی نامه گواهی همکاری بذرپاش با پژوهشکده سامانه‌های هوشمند صنعتی شهید رضایی را جعلی خواندند. احسان مهرابی روزنامه‌نگار از برلین آلمان با ماست. آقای مهرابی، این جنجال بر سر انتخاب آقای بذرپاش به نظر تمامی نداره. دیوان محاسبات نهادی هست که بیش از 80 سال سابقه داشته و رؤسای اون هم چهره‌های بسیار مشهوری بودن، از جمله عبدالرضا رحمانی فضلی رئیس وزیر فعلی کشور، و تاکنون سابقه نداشته که بر سر موضوع سوابق کاری رئیس دیوان اینقدر بحث بشه، چون معمولاً اون رؤسا افراد خیلی جا افتاده‌ای بودن که به هر حال سوابق زیادی داشتن. اما آقای بذرپاش بر اساس محاسباتی که هست، به هر شکلی که حساب بشه 3 سال از اون سابقه 20 سالی که برای ریاست دیوان محاسبات مطرح بوده کم داشته، که ابتدا اعلام شد که سوابق بسیج دانشجویی را به عنوان این 3 سال اعلام کرده، اما تکذیب شد و الان مشخص شده که این 3 سال موضوع این پژوهشگاه را آقای بذرپاش به عنوان سوابق خودش اعلام کرده. بر اساس محتوای این نامه مشخص میشه که سال 78 این پژوهشگاه در واقع چندان شکل رسمی نداشته و اینکه به هر حال اعلام شده که همکاری می‌کرده آقای بذرپاش هم به لحاظ قانونی احتمالاً درش تردید وجود داره، چون موضوع همکاری باید یک نوع سمت دولتی محسوب بشه که فرد از اون حقوق بگیره و رتبه در واقع اداری داشته باشه، که در اون زمان هم آقای بذرپاش قاعدتاً دانشجو بودن و به هر حال در مورد این 3 سال ابهام هست. این موضوع به لحاظ شباهت به نوعی شاید شبیه مدرک تحصیلی علی کردان وزیر کشور در دولت محمود احمدی نژاد بود که در نهایت به استیضاح و برکناری آقای کردان منجر شد. اما الان به هر حال فضای سیاسی به گونه‌ای هست که کمیسیون برنامه بودجه مجلس که به نوعی آقای بذرپاش رو پیشنهاد داده و اکثریت فعلی مجلس فعلا برنامه‌ای برای لغو تصمیمشون ندارن. ممنونم از شما. احسان مهرابی روزنامه‌نگار از برلین آلمان با ما.
یک تبعی سنگاپور که پارسال در آمریکا به اتهام جاسوسی بازداشت شده بود در دادگاه اعتراف کرده مأمور غیرقانونی دستگاه اطلاعاتی چین بوده. آمریکا یک محقق چینی را هم که ارتباطش را با ارتش چین پنهان کرده بود بازداشت کرده. با بالا گرفتن تنش‌ها بین واشنگتن و پکن، ایالات متحده هفته پیش دستور داد کنسولگری چین را در هیوستن تعطیل کنند. در واکنش به این اقدام، پکن هم از واشنگتن خواسته کنسولگری خود را در شهر چنگدو تعطیل کند. کاوه باسمنجی، روزنامه‌نگار آزاد از واشنگتن دی سی با ما. آقای باسمنجی، به گمان شما این تنش‌ها که الان به این مرحله رسیده که کنسولگری‌های همدیگر رو دارن می‌بندن، شروع ماجراست یا پایان ماجرا؟ به بیان میشه گفت که یک میان پرده است در یک ماجرای ادامه دار و دلیلش هم این هست که انتخابات ریاست جمهوری آمریکا تا حدود 100 روز دیگه برگزار خواهد شد و بسته به این که کدوم یک از نامزدها انتخاب بشه، سیاست آمریکا در قبال چین ممکنه که دچار تغییر بشه، یعنی رو به بهبود بره روابطشون، یا اینکه در این مسیری که الان داره حرکت میکنه تشدید بشه و به تنش بیشتر بیانجامه. نکته جالب این هست که مایک پامپئو، وزیر خارجه آمریکا که از در واقع مخالفان سرسخت نفوذ چین در دنیا هست، این هفته در کتابخانه نیکسون در کالیفرنیا سخنرانی داشت. نیکسون 50 سال پیش آغازگر تنش‌زدایی و شروع روابط اقتصادی و سیاسی بین واشنگتن و پکن بود، اما آقای پومپئو گفت که این 50 سال گذشته روی کرده ما که انعطاف پذیر بوده و خواستیم با ملایمت با چین رفتار بکنیم پاسخ نداده و بلکه پاسخ منفی داده و حساب مردم چین رو از حزب کمونیست اون جدا کرد. بله، ممنونم از شما. کاوه باسمنجی، روزنامه‌نگار از واشنگتن دی سی با ما. پرسپولیس دیشب مقابل نفت مسجد سلیمان با کسب 20مین برد سریع‌ترین قهرمانی تاریخ فوتبال ایران را به نام خود ثبت کرد. 4مین قهرمانی متوالی 4 هفته مانده به پایان لیگ. این برد البته با حاشیه‌های همراه بود. همکارم رضا محدث اینجا با ماست. رضا، پرسپولیسی‌ها به نظر خیلی خوشحال میان. حتی امروز من در همینجا هم دیدم که بعضیا با کیک خامه‌ای داشتن از دوستان. با کیک خامه‌ای گل و شیرینی از پرسپولیس، از برد پرسپولیس استقبال کردن. اگر تو هم پرسپولیسی هستی من بهت تبریک میگم. همینجا هم لازم و همه پرسپولیسی‌ها تبریک بگیم، همه جای دنیا که هستن بیننده‌های برنامه تو. پرسپولیس خارج از انصاف اگر بگیم که فوق‌العاده کار نکرد، خوب کار کرد، مخصوصا بعد از اینکه به هر حال باید در نظر داشته باشیم 2 تا مدیر عامل رو عوض کرده، اومده میراثی که برانکو ایوانکوویچ گذاشته بود این تیم رو قهرمان کرده بود رسید دست کالدرون. بدهی‌ها باعث یعنی نتونستن پول کالدرون رو بدن. کالدرون رفت، یحیی گل محمدی اومد. یحیی گل محمدی تو 10 تا بازی که هدایت تیم پرسپولیس رو به عهده داشت 9 تا بازی رو برد، یه بازی مساوی کرد. استقلالیا خوشحال باشن، اون بازی مقابل استقلال بود، مساوی کرد اون بازی رو. 62 امتیاز گرفته، 4 هفته مونده همونطور که گفتی به پایان مسابقات لیگ برتر فوتبال ایران. بقیه مسابقات پرسپولیس تقریبا میتونه تشریفاتی باشه. یه نکته بگم، استقلال میتونه چند تا رکورد دیگر رو جابجا بکنه که کمترین گل خورده رو داشته باشه در پایان فصل، بیشترین برد رو داشته باشه در پایان فصل، بیشترین امتیاز کسب شده رو داشته باشه. در نظر داشته باشیم که استقلال این رکورد رو الان داره با 67 امتیاز، ولی استقلال در حقیقت موقعی این رو گرفته که 18 تیمی لیگ بوده. الان پرسپولیس میتونه این رکورد رو بشکنه. به حاشیه‌ها اشاره کردی چون وقت برنامه کمه، همیشه آدم باید سریع صحبت بکنه. بگم که یکی از حاشیه‌های جذابی که این بازی داشت درگیری مجری برنامه فوتبال برتر محمد حسین میثاقی بود در شبکه 3 و با گزارشگر بازی آقای حسین شیخ آزادی، گزارشگری که در مسجد سلیمان حاضر بود. من میگم بشنویم این درگیری لفظی رو، برمیگردیم بیشتر صحبت می‌کنیم. هر وقت شد از گزارش گل اصلا نفهمیدم توپ گل شده. شاید گل قهرمانی باید گزارشش خیلی پرهیجان‌تر و اینا باشه. در این شرایط تلاش جمعی همکارانم در واحد سیار مستقر در ورزشگاه شهید بهنام محمدی مسجد سلیمانی هست که به بهترین شکل ممکن این تصاویر رو برای شما مخابره کنن و انتظار نداریم که همکاران ما در شبکه سوم سیما همچین برخوردی رو با محاصره آنتن زنده داشته باشن و برای این دوستان واقعا اظهار تأسف میکنیم. رضا 10 ثانیه فرصت من اظهار تأسف میکنم فقط دیگه به خاطر اینکه وقت ندارم. ممنونم از رضا محدث همکارم اینجا در استودیو.
در حالی که بحران کرونا دولت‌ها را به شدت درگیر کرده، 77مین جشنواره سینمایی ونیز کمی بیش از یک ماه دیگر برگزار میشه. بزرگترین جشنواره سینمایی که بعد از شیوع کرونا شروع شده. این جشنواره همیشه با زرق و برق و حضور ستاره‌های سینما همراه بود، اما امسال کمی متفاوته. امسال قرار شده فرش قرمز با رعایت فاصله اجتماعی برگزار بشه. حالا فرش قرمز با رعایت فاصله اجتماعی چه چیزیه تا به حال ندیدیم. جشنواره ونیز معمولا با حضور سینمای ایران هم همراه بوده. از فیلم‌های مثل بیتا ساخته هجیر داریوش گرفته تا باد ما را خواهد برد عباس کیارستمی که اتفاقا جایزه ویژه هیئت داوران رو هم دریافت کرده بود. در سالهای اخیر هم تقریبا هر سال فیلمی از ایران یا سینماگران ایرانی مثل امیر نادری در جشنواره حضور داشته. همکارم امید حبیبی اینجا در استودیو با ماست. چه شد که ونیزی‌ها تصمیم گرفتن برخلاف بیشتر جشنواره‌های عمده دیگر علیرغم کرونا این جشنواره رو برگزار کنند؟ خب فرداد، این اولین جشنواره سینمایی هستش که بعد از این حدود 5-6 ماه اخیر برگزار میشه و مهمترین جشنواره سینمایی تابستانه هست بعد از کن البته و 77مین دورش هم هست، قدیمی ترین جشنواره سینمایی جهان. نکته جالب این هستش که در واقع خب به حال دو تا بود داره اینجا. یکی این که خب چراغ سینما که تا حال سوسو میزد و خاموش بود و اخبار ناگواری در موردش میشنیدیم با این جشنواره یه جوری جون میگیره. نکته بعدیش این هستش که اروپا، قاره اروپا بعد از اینکه بحران کرونا رو داره به حال پشت سر میگذاره یک جوری میگه که ما داریم به دوران وضعیت عادی برمیگردیم. خیلی مهمه برای سینمای ایران. ممنونم از تو. متاسفانه فرصت نداریم. امید حبیبی همکارم در استودیو با ما و میرسیم به پایان تیتر اول امشب.